همونطور که مشاهده میکنید ساختمان پشت سر من دچار حریق شده و ما حدود 1 ساعتی هست به این منطقه رسیدیم. نیروهای امدادی و آتش‌نشان در حال امدادرسانی و مهار آتش هستند. از مسیر پشتی مردم منتقل شدن، جابجا شدن و مردم رو خارج کردن، اما ساختمان بغل هم و ساختمان‌های کناری هم کاملا تخلیه شده. متاسفانه من پیکر شهدا رو دیدم، کودک و میشه که مادر رو دیدم و اینطور که مشخصه ساختمان مسکونی بوده و به دلیل اینکه متاسفانه به دلیل اینکه نشتی گاز داره ساختمون نشده به طور کامل آتش مهار بشه و همونطور که مشاهده میکنید نیروهای امداد و نجات کاملا دارن سعی میکنن آتش رو مهار کنن. اگه سوالی باشه در خدمتم. الان وضعیت اون منطقه چطور است؟ آقای وهابی، رفت و آمدها مردم حالشون جانم آقای زیدی، بله ببین الان با علی رسمه تصویر میدم. من الان توی محله